بره. سلام علیکم. سلام. چطوری؟ آقا دمت گرم. این کافی ها رو تو هر واقع میاری پیش ما من عشق میکنم. آره خدا رو شکر. چطوری؟ هدف ما جلب رضایت شما. آره میدونم. دمت گرم. خوب این کارو میکنی. چه خبر؟ چاکریم. تو چطوری؟ منم بد نیستم. منم خوبم. تورنتو بهت ساخته؟ آره خیلی خفنه تورنتو. فکر کنم الان یکی از بهترین جاهاست واسه مهاجرت. واقعا خفنه. یه باحالی که داره اینه که اولش علل خصوص اگه که مثلا دبی و ترکیه و اینا رفته باشی یه اوور اکسپکتیشنی برات به وجود میاد. فهم کنی که مثلا الان تورنتو چون کانادا بهترین جای دنیاه، مثلا جزو کشورهای خیلی خوبه واسه زندگی، تورنتو الان چجوریه؟ بعد میای میبینی نه داداش اصلا اونجوری نیست. یه چیز دیگه است. یعنی شاید مثلا از دور استانبول هم برجاش همونقدر خفن باشه که تورنتو خفنه، یا مثلا دبی حتی خفن‌تره، یه چیز عجیب غریبیه. ولی یه ذره که میمونی میبینی نه اون کالچر پشتش، اون وایبریشن آدما، اون تنوع فرهنگایی که تو تورنتو خیلی عجیب غریب و خیلی دوست داشتنیه. منو خیلی خوشحال میکنه. منم خیلی با تورنتو حال میکنم. من اولش که اومدم خیلی فازش رو نگرفتم. بعد وقتی که رفتم ایران دوباره و چند بار هی اومدم تو هی رفتم و اینا، هر بار که هی ذهنم آماده شده بود که خب این سری تورنتو چیه، بعد میرفتم بیرون، بعد مثلا یه جای دیگه میرفتم، هر بار بیشتر میفهمیدم که چقدر تورنتو جای خوبیه، چقدر درست طراحیش کردن. آره. شبیه یه بتا تستینگ همه کشورها میمونه و بهترینا رو از همه جا گرفته و آوردتش اینجا و خیلی جای خوبیه. و یه مقداری هم بعد از اینکه توی جای مالتی کالچرال زندگی میکنی که از همه ملیت ها هستن، ایتالیایی هست، چینی هست، ویتنامی هست، همه هستن. آره. بعد یه جایی که میری فقط یه ملیت، یکم عجیب غریبه قضیه. میدونی؟ و من این حس این که میگن مثلا تا به حال مثلا میری هومسیک میشی و یا دلت تنگ میشه و غربت و اینا، من تا حالا هیچ وقت اینجا نداشتم. من تورنتو برام خونه تره. نه اینجا نداره. اصلا فکر کنم یکی از خفنیاش اینه که تو میتونی، یعنی لازم نیستش که مثلا کانادایی بشی یا تورنتورین بشی. تو میتونی خودت باشی، ایرانی باشی، بچه تهران باشی، بچه شرک باشی، ولی ایرانی کانادایی باشی یا تهرانی تورنتویی باشی یا چه میدونم مشهدی تورنتو. یعنی کالچر خودت میتونی عشق کنی. نمیخواد خودت خیلی عوض کنی. احتیاج به عوض کردن نداری. و خب اینجا کامیونیتی ایرانی هم خیلی بزرگه و اصلا یه جایی از شهر فکر کنم زبون غالب فارسیه. بالا که بیلبوردها همه فارسی. سلام علیکم. من برمیام سلام داداش چطوری خوبی؟ آره. نه ولی من خیلی فازشو دارم، خیلی باهاش حال میکنم. بعد خوبیش هم اینه که مثلا نمیدونم سال نو چینیاس جشن میگیری، نمیدونم 4th of July جشن میگیری، کانادا رو جشن میگیری، عید نوروز جشن میگیری. میدونی؟ خب اگه بخوام اونجوری بگی که اصلا تورنتو هم NFL سیتیه، یعنی هم لیگ هاکی تیم اصلی داره، تیم پروفشنال داره، هم تیم بسکتبال داره، هم تیم فوتبال داره، هم بزرگترین بورس کانادا توشه. یعنی خیلی پتانسیل هم زیاده. همش هم داره یه اتفاقای توی تورنتو داره میفته. حالا شاید آپتاون و اینا یه ذره خلوت‌تر باشه، ولی تورنتو همش آبستن حوادثه واقعا. آره. و حاجی الان وقت NBA بودا. آره ولی میاد دیگه، میاد آخر جولای میادش، اول آگست هم رپترز لیکرزه. آره اولین بازی رپترز با لیکرز. ولی هنوز ما چمپیونیم. خدا رو شکر چمپیونشیپ اون طول کشید. آخه فکر کنم مثلا طرفدار رپترز باشی تو ام بی ای مثل اینه که طرفدار یه تیم کوچیک تو لیگ ما باشی. مثلا نمیدونم تیمای فن بیسمون قویه ها، مثلا چه فن بیسمون ولی کاناداست. میدونی؟ آره. برخلاف مثلا امریکا. ولی مثلا پشت رپترز کل مثلا کانادا هست و همه ملیت ها هم هستن. آره به هاکی ذره بیشتر مجاریتی غالب سفیدا طرفدارن، ولی رپترز همه کانادا، همه اون تنوع رنگی و نژادی و اینا همه طرفدار رپترز. ولی هاکی خیلی چیزش بالاست، هیجانش خیلی بالاست. یعنی مثلا سرعت بازی. آره. مثلا فوتبال اوکی 90 دقیقه است، ولی اصلا هر از گاهی گل میزنن توش خوشحالیه. بعد مثلا بسکتبال بازی کم فستره. آره میاد. بعد هاکی ولی ثانیه به ثانیه است. میدونی خیلی فازش خوبه. آره و همه اینا رو من راجع به تورنتو دوست دارم دیگه. همه اینا رو من راجع به تورنتو بعدی هم داره. بگیم اینجا که بعدی هم داره، یعنی زمستون خیلی طولانی داره، تابستون خیلی گرمی داره. واسه همسن و سالای ما مثلا فکر کن که یه آدم 30 ساله، 27 8 ساله، 9 ساله حتی
تو بیای کانادا، بیای تورنتو، نه کردیت اسکور داری، نه چیز داری، فیش حقوقی داری، هیچی نداری، از اول باید همه چی درست کنی. اصلا یارو بهت خونه نمیده، میگه داداش کجا بودی تا الان که کردیت اسکور نداری؟ یعنی چی؟ آره راست میگی. از کدوم کشور؟ نه ولی حرفتو خیلی قبول دارم. منتهای مراتب این قوریه که من میبینم خیلی از ایرانی‌ها میزنن، یعنی اینطوری که چی همه خوشحال نیستن اینجا. من فکر می‌کنم که همه مثل من حال میکنن، ولی اینجوری نیستش که همه اونایی که مهاجرت کردن اومدن اینجا خوشحالن. خیلیشون میگن آقا کاش که ایران مثلا یه ذره شرایط بهتر بود من برمیگشتم. ولی من الان خوشحالم اینجا. میگم این تنوع رو دوست دارم. این کالچر اینجوری تورنتو که جدیده و همه با هم دیگه قراقاتی ان و همه با هم احترام میذارن و مهربونن و اینا. آره ولی مثلا سرویس نداریم تو تورنتو، چیزی به اسم سرویس وجود نداره. یعنی تو نمیتونی بری یه کارگر بگیری بیا آقا این این بد عادت شدن ایرانیاست. آره یکم لاکچری تره، نه که نداری، ولی توی لولی که تو ایران همیشه یه فاتی خانم داشتی و اینجا نداری، جیمی نداری، میدونی اصلا بنزین بزن بیا. نه اصلا یه همچین چیزی تو این فرق. آره حالا اونایی که دارن میشنون فکر میکنن ما مثلا ایران جیمی داریم. اینجوری فکر نه ولی میفهم چی میگی. ولی یه نکته‌ای که مثلا به نظر من یه نکته‌ای که آدم باید بهش اشاره بکنه اینه که توی کسایی که اومدن اینجا، اونایی که با تصمیم خودشون اومدن، ببین ماجوریتی و اکثریت کسایی که اومدن اینجا یا پدر مادرشون از زمان خیلی قدیم پیگیری کارا بودن، اپلای کرده بودن، یا از طریق مثلا سرمایه‌گذاری اومده بودن. یعنی راجع به بچهای همسن خودمون که صحبت بکنیم، اکثریت به انتخاب خودشون نبوده. پدر مادرشون اومدن، نمیدونم شرایطشون درست شد، اپلیکیشنشون درست شد و اینطوری اومدن. من ماجوریتی اون آدمایی که این چنینی اومدن بچه‌ها رو خیلی دیدم برگشتن و حقم دارن برگردن. میدونی یارو بدون برنامه اومده اینجا، بعد خب کارهای اینجا هم که دیدی، حالا همه فکر میکنن مثلا اینجا گل و بلبله، ولی آره همه کارهای یه مقداری کارهایی که خیلی چطوری بگم که مثلا قشنگ باشه. یه پوزیشن خفن اولش بهت نمیدن آقا بفرمایید این میز شما بفرمایید. من مای 5000 تا رو میذارم به حسابتون شما. آره اینطوری نیست. آره ولی باز اینی که باز همه میگن همه چی تو اینجا اجاره و اینا، من دفعه اولی که من رسیدم اینجا با یکم اگزاجره اینطوری بود که تو میتونی سریع تا اومدی اینجا خونه تو اجاره کنی، ماشین تو بخری، یعنی بدون وصله. یعنی تو ایران تو باید پول جمع کنی وایسی تا خریداتو بکنی، میدونی اینجا ولی تو خریداتو میکنی، کار تو که میگیری دیگه پی میکنی. خب این که بهتر از ایرانه که میدونی. آره چرخ اقتصادم باعث میشه، یعنی پول گردش پیدا میکنه، باعث رونق اقتصاد میشه و اینا. آره درسته این قضیه. خب تو ایران اصلا کردیت وجود نداره، میدونی چی میگم؟ اصلا کردیت نداریم ما، یعنی تو هیچ اعتبار یه تعریف دیگه اصلا داره تو ایران. واسه همین کردیت کارت وجود نداره، خریدای اونجوری وجود نداره. الان تو خودت الان چند وقت اومدی؟ 2 سال تقریبا. تو الان راحت نبودی نسبت به کسی که الان فرض کن یه کشور دیگه بری که اینطوری نبود، فرض کن به یه ایران دیگه دوباره مهاجرت می‌کردی، اینقدر سریع میتونستی خودتو جا بندازی؟ نه میگم به نظرم الان کانادا واسه مهاجرت بهترین جاست، یعنی با توجه به چیزایی که میخونم و میبینم و اینا. آره خیلی، ولی بازم سخته. ببین اصلا آسون نیست مهاجرت، میجر استرسه، یعنی یه کاری خیلی سختیه و یه مایندست خیلی آماده میخواد، یه ذهنیت خیلی آماده میخواد. توش هی نه ممکنه بشنوی، هی ممکنه سخت بشه برات، برنامه‌ات به هم بخوره، ولی میارزه، به نظرم ارزششو داره. آره. ببین من معتقدم، ببین دنیا طوری طراحی شده که همه کسایی که یه طور فکر میکنن و یه کاری میکنن یه جا جمع میشن. ببین تو مثلا اگه دوست داشته باشی بری تو صنعت فیلم و سینما، مثلا پا میشی میری هالیوود. آره. بخوای بری مثلا توی موزیک، مثلا میری اتریش. بخوای بری تو کار مثلا اقتصاد، مثلا میری نیویورک. بخوای بری تو کار نمیدونم سیاست، میری واشنگتن. برای هر کاری تو یه جایی میری. حالا بقیه جای دنیا هم همش اینطوری هست، میدونی. و اونایی ببین برای یه تصمیمی باید گرفته شه، باید یه لوکیشنی انتخاب کنی و برای یه کاری بری. من چیزی که دیدم اینه که کسایی که هدف داشتن به خاطر یه کاری اومدن، خب مسلماً میدونستن هم سنگین و سخته، ولی چون یه انرژی و امیدی نسبت به اون هدفی که دارن براش تلاش میکنن، براشون این سختیه کمتر میشه. خب ببین همه میدونن، تو فکر کنم بدونی من واقعا من از خونه آلونک شروع کردم
که بچه‌ها بهم تیکه مینداختن میگفتن سوال تو استاب زندگی میکنه میدونی واقعا و یواش یواش میدونی ولی خب میدونستم قسمتی از زندگیه میدونستم یعنی خب میدونی دیگه اول دانشجوییه و بعد مثلا کاره و بعد یواش ولی خب الان چون مثلا دیگه سنمون رسیده به 32 اینطورا دیگه مثلا همه فازش اینجوریه که آقا من که دیگه نمیرم توی خونه کوچیک میدونی ولی اونایی که واقعا هدف دارن اومدن موندن ماجوریتی اونایی که دیدم مثلا از خیلی برنامه خاص نداشتن مثلا همینجوری فقط به خاطر اینکه مهاجرت کرده باشن کردن خیلی هم اومدن اینجا پوینتی هم توش ندیدن دارن هم برمیگردن حق هم دارن برگردن اینجا نه شمشک داره نه لباسون داره هستش بیرون شهر نه خونه بابامون شهرک غربه آره نیستش این خبرا نیستش نه دخترای محلمون دیگه طرفدارمونن باید بیا یه فهم بیس جدید درست کنیم مثلا یه قضیه جدیدی آره ولی با همه این اوضاع الان همه تو ایران آنترپرنور شدن دیگه الان همه زدن تو کار استاک آره خیلی هات قضیه و آره یه اپورتونیتیه که الان هست یه فرصتیه که ایجاد شده و یه اونایی که درسته تایمینگشون و اینا اومدن وارد مارکت شدن آره ولی تو هم خود همین کار میکنی دیگه تو هم آره ببین من الان مثلا 4-5 کارت این بوده آره 4-5 ساله که واقعا زندگیمو اینا همش همینه و همین یه کارو بلدم دیگه همین کارو دارم میکنم از ایرانم شروع کردم ولی خب الان تو بازار اینجا هم کار میکنم سهامای اینجا هم میخرم سهامای آمریکا هم میخرم کم بیشتر کامادیتی یعنی طلا و نفت و اینا چون برام تحلیلشون آسونه آره دیگه میدونی چون من آدم کلا تنبلی ام دیگه این کارم آره کارا ولی استاک چقدر تسلا جواب داد به جفتمون من که خیلی حال کردم من تو زودتر خریدم من 970 من خریدم من 1050 خریدم آره بعد یهو الان چقدره الان 1370 اینا ایلان ماسک دمت گرم که خیرت با اینکه رو در رو هم نمیبینیمت باز به ما میرسه ولی مثلا من الان تو ایران که مثلا من مادرم هم الان زده تو کار استاک بعد مثلا به زنگ زدم میگم چیکار میکنی میگه دارم بورس بالا پایین میکنم و اینا میگم بابا نکن تو رو خدا میگم بده من میگه دارم بازی میکنم میدونی یعنی بیشتر یکم جنبه فان قضیه رو داره یعنی حالت اینترتینمنت داره هر روز صبح خیلی انگیجینگ هم هست دیگه میدونی گیمیفیکیشن داره میدونی قشنگ میتونی هر صبح پاشی نگاه کنی اکسایتمنتی داره ببینی چی میشه ببین ولی وقتی که میری جلوتر یعنی وقتی به عنوان کارت میشه همین دیگه همه بیرون که نگاه میکنن فکر میکنن رولر کوستره و از صبح که پا میشی بالا و پایین و فلان و اینا ولی وقتی که شغلت قراره باشه مثل شکار میشه یعنی باید بشینی خیلی اتفاقا کار بورینگیه یعنی همش باید بشینی منتظر یه فرصت خوب منتظری وقتی دی تریدری قراره هر روز ترید کنی هر روز معامله کنی حالا اوور ترید هم نباید بکنی بهترین کار اینه که بیشتر بشینی بازار رو نگاه کنی تا اینکه ترید کنی خب ولی من ترجیح میدم مثلا تو که الان داری هر دوشو ترید میکنی مثلا مادرم میگفتم آقا پول داری تو که نمیدی به ما هیچی تو پول داری بده ما حداقل اینجا بریزیم تو سهام اینجا تو به جای ایران میدونی چون تو ایران مثلا خب تو تسلا رو میشناسی میدونی مثلا من و من آرگومنت هم حالا من سهامایی که میخرم با تو فرق میکنه تو مثلا سهامایی که میخری با مایندست بیزینس میخری ولی مثلا من شرکتایی که میشناسم من تا دیدم مثلا پندمیک شد پریدم زوم میدونی زومو گرفتم آره و توییتر با اینکه تمام این مدت سهامش خیلی تکونی نمیخورد و خیلی ناامید کننده بود ولی من اینجوری بودم که آقا پندمیک شد الان تنها سورس خبری توییتره توییتر خیلی خبری خفنه ها یعنی لایو خبر لایو توییتر خیلی خفنه چون همه خبرگزاری خیلی خفنه من هنوز برام و خیلی هم فکر کنم جک دورسی فاوندرش خیلی حواسش هست نسبت به مانتایز کردن و اینو پول از توش در آوردن یه مقداری راش نکرده یه برنامه خیلی خیلی بلند مدت براش گذاشته بابا دیگه ترامپ و نمیدونم بچه‌ها دارن از توی توییتر با هم حرف میزنن دیگه قبلا یارو داشتیم گفتش که قبلا برای اینکه دو تا ملت با هم کامیونیکیت کنن رؤساش باید نامه رسمی می‌نوشتن مهر می‌زدن با چاپار می‌فرستادن به یک کشور دیگه به نمایندگی اون نامه رو می‌برد اونجا الان یارو توییت میزنه خدافظ بعد یارو توییت میزنه جواب میشه خیلی‌ها میگن واقعا ورلد وار 3 که نشد به خاطر توییتر بود البته ترامپ هم خب این بازی رو خوب بلده دیگه ولی واقعا از نظر اینکه آینده مثلا من سهامش با اینکه سهام
ول پرفورمینگی نیست. ولی توی من اصلا سهامایی که خریدم و سهام شرکتایی بوده که دوستشون داشتم، دوستشون داشتم، آمارشو دارم، خبراشو میخونم و مثلا سر زوم این اتفاق افتاد، سر توییتر برام این اتفاق افتاد. تسلا رو خیلی دیر خریدم. تسلا رو گرون بود. گفتم گرونم خریدی، ولی خب بعدش من دیدم نموداری و حجم معاملات و اینا پتانسیل رشد زیاد داشتش، منم خریدم. حتی من بستم دیگه فروختم رو 1370 دیروز پیروز. داش چیزی دیگه که بخواب روش. آره دیگه ببین شخصیتیه خیلی، یعنی تو رفتاری که با سهام میکنی خیلی شخصیتیه، یعنی مثلا بستگی به شغل قبلیت هم داره، حتی که چه میدونم مثلا یه کشاورز یه سهامو میخره، او چون کارش یه جوریه که باید به کاره و در بیاد و درو کنه و اینا، اون کشاورز سهامو میخره میمونه باهاش، مثلا ممکن 10 سال باهاش سهام بمونه. ولی من اونجوری نیستم، من دوست دارم که به نتیجه برسه سریع و اگرم مثلا بعد یه مدتی به نتیجه نرسه میبندم، مثلا سهام رو میفروشم، مثلا بیشتر از 3 ماه نگه نمیدارم. تنها منبع درآمدت از همین استاکاست؟ آره دیگه واقعا 4 سال و جواب میده، یعنی کامل میتونی که به عنوان یه نفر پروواید میکنم واسه خانواده‌ام، واسه فامیلیم پروواید میکنم. ولی آره نه، ولی من کار خاصی نمیکنم. من خیلی ها رو میشناسم، من خیلی خفن‌ترم، با هم دیگه هم شروع کردیم ولی من خیلی خفن‌ترن و خیلی هم پورتفولیوی گنده‌تر دارن. تو یه بار به من گفتی من دارم ریال جمع میکنم، من کرکوپرم ریخ. آره هنوزم دارین کار میکنی؟ آره چیه آقا فاز ایران چیه؟ ببین من خیلی خبرشو ندارم و اتفاقا دیدم امروز این خبرها رو خوندم که دارن آماده میکنن برای اینکه استارتاپ ها هم بتونن تا آخر شهریور بیان توی قضیه. آره امروز وزیر اقتصاد گفتش که یعنی فکر کنم یکیش دیجی کالاس داره میاد، یکیش کافه بازار داره میاد، شیپور داره میاد، یکی دو تای دیگه هم بودن. اینا همه دیگه استارتاپ هایی که دیگه مچور شدن دیگه. آره ولی خب قانون اینا رو همه رو رد کردن و دیگه بزرگن و مارکت کپ دارن ولی قانون تجارت ایران مثلا نگاتیو بالانس نمیفهمه. اینی که تو میگی شرکت من ضررده است، خیلی یه داستان برات تعریف کنم. ما سر ریحون که بودیم این حسابدار ما اومد پیش ما، به من گفتش که سوال باید پاشی بری اداره مالیات. بعد من هم اینطوری، بعد یه سکه هم داد به من. بعد من اینطوری بودم که اسمش هم پژمان بود، گفتم پژمان داشت من پاشم برم اداره مالیات چیکار کنم؟ اینو بردارم. گفت برو همینه. گفت برو خودشون میدونن. اونا میدونن، یعنی پروسه رو اونا بلدن. بعد راهنمایی. آره بعد من رفتم اداره مالیاتو. بعد مثلا اینطوری بود که مثلا ما باید مثلا 57 میلیون تومان باید میدادیم. آره باید مالیات میدادیم. بعد یارو به من گفت سودتون امسال چقدر بود؟ میدونی؟ بعد خب ما سرمایه جذب کردیم، داریم از روی سرمایه خرج میکنیم و بهش میگفتم که ما داریم تازه یه چیزی هم خرج میکنیم. یارو میگفت آره، میگفت اسکل اینا. گفت اسکل یه بیزنس زدین دارین پول خرج میکنین. آره شرکت زدی پول خرج. آره بعد و واقعا این کانسپت تو ازش هیچ درکی نبود و الان یه اتفاقی که سر بورس هم داره میفته برای استارتاپ ها اینه که مثلا خب آی پی او که از هدفی که آی پی او میکنن یا بورس سهامی عام میشه تو اینور، همینه دیگه، برای لیکوید کردن سهامه. آره ارزش شرکتت میره بالا، لیکوید میشه. چون لیکوید میشه ارزشش میره بالا، یعنی با هم دیگه این دو تا رابطه مستقیم داره. ولی نکته‌ای که هستش اینه که این آی پی او دیگه پله آخر استارتاپه، یعنی تو ای او بی او سی رو رد کردی، پرایوت اکوئیتی رو رد کردی. ببین نه لزوما آره توی تا 10 سال گذشته معمولاً اوریج آی پی او شدن یک کمپانی 10 سال بود. میدونی، یعنی 10 سال طول می‌کشید تا تو وارد بورس بشی. خیلی ارزشی باید داشته باشی که بیای تو بورس. آره. تو ارزش الان پاتک هم شده دیگه، یعنی الان 3 ساله 4 ساله 5 ساله دارن وارد بورس میشن. خب و خب حالا دلایل خیلی خاصه دیگه هم داره دیگه. ببین تو مثلا اداپشن تلفن رو مثلا بخوای توی دوره‌ای که انسان‌ها بودن نگاه بکنیم، مثلا 20 سال طول کشیده تا همه سیم کشی‌ها بشه و خطا وصل شه و همه تلفن وصل بشه. ولی اداپشن تکنولوژی خیلی سریعه، میدونی، یعنی مثلا اون زمانی که طول می‌کشید تا اداره تلکام یا اداره تلفن به ارزش خیلی گنده‌ای برسه، واقعا 10 15 20 سال طول می‌کشید. بعد یارو میاد با تلگرام و واتساپ یهو صنعت مخابرات کنسل میشه با تمام اون دکلا و مکلا و اینا، واقعا همه کنسل میشه. یا مثلا کودک، میدونی اون دوربینا بود باش میگرفتی کودک، میدونی باش عکس میگرفتی و فیلم. بعد مثلا اونها یه اینداستری خیلی گنده‌ای داشتن، میدونی اصلا تاریخخانه ها رو داشتن، فیلم میفروختن، دوربین میفروختن. بعد اینستاگرام براشون یه اپ نبود، دیستراپتور بیزنسشون بود. یعنی اینستاگرام که اومد از
پخش عکس و فیلم و چاپ و تاریکخانه و کودک بانکراپسی اعلام کرد دیگه، اعلام ورشکستگی کردن. ببین یه عددی هستش توی اقتصاد بهش میگن توتال تکنولوژی فاکتور. خب اون میاد اصلا قضیه پیشرفت اقتصاد اینه که تو پروداکتیویتی رو ببری بالا که بتونی سریعتر یه محصول تولید کنی با هزینه کمتر و اینا. اون توتال تکنولوژی فاکتور یا TTF میاد اصلا پروداکتیویتی رو با یه شدت زیادی میبره بالا. یعنی این بوم تکنولوژی که الان اتفاق افتاده بابت همونه که تکنولوژی میاد پروداکتیویتی رو با یه شیب زیادی میبره بالا. و اتفاقا من یه چیزی که داشتم چند وقت پیش فکر می‌کردم اینه که نسل ما از این بوم تکنولوژی از این ترکیدن تکنولوژی تو دنیا هیچ بهره‌ای نبردیم. ما تو ایران یه ویزا کارت نداشتیم بریم از آمازون خرید کنیم، یه یوتیوب نمیتونستیم با خیال راحت نگاه کنیم، یه توییتر می‌خواستیم بریم یا یه تلگرام می‌خواستیم بریم باید یه دونه VPN نصب می‌کردیم، دو تا VPN نصب می‌کردیم. ما از اون بومه هیچ، یعنی پتانسیل اون بومه تو ایران آزاد نشد. این خیلی فکر می‌کنم برای نسل من. ولی الان فکر نمی‌کنی اتفاق داره میفته؟ ببین نه آره نه واقعا نه. حالا همین بحث استارتاپ و اینا که موضوع مورد علاقه جفتمون هم هست گفتی دیگه. ببین تو به یارو میگی دیگه آقا ما داریم پولم خرج میکنیم که میگن دیوونه، یه پول خرج میکنی که مثلا مشتری جمع کنی. اصلا سید فاندینگ، سید اینوستینگ و تو اگه بیاری تو فرهنگ ایرانی میشه مشنگ بودن. یعنی تو به یکی یه پولی بدی که فقط حرفاشو برات بزنه، میگی نه آقا من خودم با پولم میرم زمین میخرم رستوران میزنم. ولی تو آمریکا اینجوری نیستش. تو آمریکا یارو یه پولی داره میگه نه من حاضرم تو 10 تا شرکت کوچیک سرمایه گذاری کنم پولمو، حالا یکیشون هم از اون 10 تا بگیره و مکانیزماش هم آخه وجود داره میدونی. یعنی مثلا ببین یه اتفاقی که برای ما توی ایران افتاد، ببین من واقعا به شکل زیادی افرادی که توی ایران این کار رو شروع کردن مثل سعید رحمانی، مثل شرکت سراوا، ببین اینا واقعا آدم باید کلاهشون رو ورداره، به خاطر اینکه اگه واقعا بخوای 1% فکر کنی ریسکی که اینا کردن میدونی و یعنی جاپای درست کردن. و کاملا تصمیم حالا ممکنه تصمیم خیلی بیزینسی هم میتونه باشه میدونی، ولی انقدر ریسکش بالاست که باید یه ارق و علاقه ای توی قضیه باشه که تو بخوای این کارو بکنی. و با تمام اتفاقاتی که افتاد ولی دمشون گرم، یعنی هستن آدمایی که میان یه همچین کاری رو تو میکنن. و ببین کاری اساسی که اتفاق افتاد، ببین مثلا ما تمام این ترم شیت هایی که ما تو ایران داشتیم همه اینا رو باید ما بومی سازی میکردیم میدونی. یعنی ترمایی مثل لیکویدیشن، رقیق سازی میدونی، مثلا مرجن اکوزیشن، ادغام و تملک میدونی، تمام اینا باید میومد تو قانون تجارت دوباره تعریف میشد که حالا الان هم تازه این اتفاق داره میفته. ولی فقط تو دوره ما فقط داشت معادل فارسی پیدا میکرد و قرارداد داشت به معادل فارسی تبدیل میشد و میدونی. ولی میگم دیگه خیلی خوب داشت پیش میرفت، ولی خب انگار مثلا هم پایه قضیه نبودن که این اتفاقا بیفته، ولی الان داره این اتفاقا میفته دیگه. ببین قانون تجارت ما که خیلی ضعیفه به نظرم. یعنی مثلا ما هنوز یه سری قانون تجارت داریم از زمان مشروطه، یعنی هنوز تو قانون تجارتمون هست، خیلی قدیمیه، باید حتما آپدیت بشه اگه که میخوایم ریسک سیستماتیک رو بیاریم، اگه مسئولین لطف کنن. یعنی ببین تو ایران ریسک دو مدله، یه ریسک سیستماتیک یه ریسک آن سیستماتیک. ریسک سیستماتیک اون ریسکیه که کل سیستم رو تهدید میکنه. تو ایران ریسک سیستماتیک خیلی زیاده، یعنی ریسک سیستم زیاده و یکی از ریسک های اصلیش هم قانون تجارت دیگه. قانون تجارت باید بیاد تصحیح شه. یعنی حتی ما یه چیزی داریم که یه قانونی داریم که دولت میتونه بیاد مصادره کنه. میدونی تو آمریکا کانادا کسی دولت نمیتونه بیاد بگه آقا این خونه مال توئه، افراد دیگه نیستش، کی گفته اون کارو بکنی، من میام خونه‌تو میگیرم، من میام کارخونه‌تو میگیرم. آره لوپول برای خودشون خیلی واضحه. سرمایه‌گذار خارجی نمیاد این ریسکو بکنه که پول زیاد بیاره توی ایران، چون میگه آقا اگه دولت یه کاری کنم با هم حال نکنه مصادره میکنه، میگیره میبره. این اولین ریسک. باید بازبینی بشه قانون تجارت، باید رو فرهنگمون کار بشه و واقعا باید به احترام اونایی که تو اون اکوسیستم استارتاپ دارن کار میکنن کلاه از سر برداشته بشه. خیلی کار سختی، انگار قایق موتوری رو بخوای تو کویر برونی، یعنی اصلا نمیشه، اصلا اون زیر ساخته نیست. ولی راهی نیست، یعنی باید راهو بسازن. و خب آخه اینطوری هم که انگار گوش میاد اینه که میگم وقت تو میبینی یه زمانی از تو مشکلات رو میبینی و مثلا میگی از ناکارآمدی قضیه است، ولی یه زمانی هست میبینی یه سری نمیخوان میدونی. خب آخه یه اتفاق جدید همیشه یه سری مخالف هم داره دیگه، به خصوص تو یه جامعه
چند لایه‌ای پیچیده فرهنگی مثل ایران همیشه یه چیز جدید بیاری یه سری نه بگم هموم هم همینجوری بوده، دوچرخه هم همینجوری بوده، استارتاپ هم قطعا همینجوریه، یه سری مخالفا داره، طبیعی هم هست، ولی باید جنگی دیگه. یعنی یکی از راههای نجات اقتصاد ایرانه. ببین الان ما تو میگی بورس چرا الان اینجوری رفته بالا؟ اقتصاد یه کازن افکته، یعنی یه سری تصمیم‌ها گرفته میشه توی رأس قدرت، تو بانک مرکزی و دولت، اونا یه سری کازه که یه سری افکت از روی یه سری اتفاقای دیگه از روش ایجاد میشه. مثلا تو این 42 سال گذشته تو ساختار اقتصادی ایرانو که نگاه میکنی میبینی همش تورم بوده. خب بعد توی ساختار تورمی میبینی که خب بازاریا وضعشون بهتر شده، چون بازاریا همیشه جنس داشتن، جنس گرون شده، پول در آوردن میگن تو ایران آسونه به خاطر تورم زیاده، چون تو اگه یه جنسی رو نگه داری پول ریخته. آره همش میگن پول در آوردن آسونه و پول ریخته بود، ولی این فکر کنم اصطلاح 20 سال پیشه. نه هنوزم واقعا هست دیگه. هر چی تورم هم میره بالاتر واقعا پول در آوردن راحت تر میشه، چون تو مثلا چه میدونم میگن عنبرنسا، میدونی کدوم عنبرنسا؟ نه. پشکل الاغه. نایس. میگن عنبرنسا شده دونه 3-4 هزار تومان. آها آره بهم میگن عنبرنسا اسمش چی داره؟ آره دیگه بالاخره باید مارکتینگش بوده. آره نه ولی خب یعنی مثلا تو الاغت پیپی کنه مثلا در روز کلی پول اون پیپی ها میشه. یعنی هر چی داشته باشی، فقط این وسط لیبره که اذیت میشه، یعنی کارمندا و کارگرا و اینا، چیزی که اینجا خیلی گرونه، اینجا لیبر خیلی گرونه. آره توی اقتصادای مثل اقتصاد کانادا کارمندا و کارگرا و اینا میتونن راحت زندگی کنن، اگه 2 نفری کار کنن زن و شوهر که قشنگ میتونن یه خونه زندگی رو بچرخونن. ولی تو ایران نه، تو ایران به خاطر اون ساختار تورمی همیشه اونا تحت فشارن، یعنی هی هم داره سخت‌تر میشه. ببین یه ترمی هستش توی اقتصاد به اسم ابرتورم. خب یعنی یه تورم خیلی زیاد. مثال هم داره، مثلا آلمان بعد جنگ جهانی اول یا مجارستان بعد جنگ جهانی اول، اینا تورماشون توی اولا که ابرتورم یه چیزیه که طولانیه، مثلا توی بازه 10 ساله خب رخ میده، یه تورم خیلی بزرگیه که توی بازه زمانی بزرگ رخ میده. مثالای جدیدترش هم زیمبابوه و ونزوئلا و اینا. یه دلیل اصلی داره، دلیل اصلیش اینه که دولت شروع میکنه پول چاپ کردن. چرا دولت باید شروع کنه پول چاپ کردن؟ چون دولت یه سری هزینه داره، ارتش داره، فلان داره، کارمند داره، حقوق باید بده، درآمدی نمیتونه داشته باشه. مثلا آلمان بعد جنگ جهانی اول نمیتونسته درآمدی داشته باشه، چیکار میکرده؟ همه فکر کنم تحریمش کرده بودن، گذاشته بودنش کنار. یا زیمبابوه یارو هیچ اون نمیدونم رئیس جمهورش نخست وزیرش چیه، هیچ کاری نمیکنه، فقط داره واسه خودش مال و اموال جمع میکنه، پول چاپ میکنه. تو دیدیش مگه؟ نه پیگیرش ولی هستم. آره خیلی دوستش دارم. تهمت چرا میزنی؟ دیدی؟ نه آره دیگه هستش، آره اطلاعاتش هستش. و اینا ابرتورم دلیلش چاپ پول بی‌رویه توسط دولته که دقیقاً تو ایران هم داره همین اتفاق میفته. یعنی یه مدتی همه میگفتن آقا یه پولیو بذاری بانک مثلا سودشو بگیری و اینا. یادم تا 31% اینا هم داشتیم، 31 32. آره خب معلومه واسه چی رو بری بذاری تو کار دیگه. آره دیگه اصلا دیگه 30% گارانتی سود من دارم بهت میدم. ولی خب اون 30% گارانتی یعنی کاری نمیکنه بانک با پوله، که فقط داره پول تولید میکنه. ببین پول هم یه کالاه. خب ببخشید من وسط بحثت، مگر ایده‌ای بانک این نیست که پول مردم میگیره میره باشه کاری میکنه؟ آره ولی کاری تو ایران نمیشه که 30% سود بسازه. یعنی اون موقعی که این سودا رو میدادن که نمیشد حداقل، یعنی بیزنسی نبودش که اونقدر مارجین 30%. تازه بانک هم باید یه چیزی واسه خودش برداره، پولم خودش یه هزینه داره. یعنی مثلا 40-45% باید سود کنی که 30% رو بده به مشتری. نمیشه. نشد. نیست واقعا کردن نشد فکر کنم. دیگه آره نشد متاسفانه. ببین پول یه کالاه مثل کالاهای دیگه که مسئول تولیدش بانک مرکزیه. یعنی بانک مرکزی پول تولید میکنه، بعد حجمی که تو جامعه وجود، کنترل حجم پولم تو جامعه انجام میده بانک. یه موقع پولا رو جمع میکنه واسه خودش، مثلا میبینه تورم زیاده باید پولا رو جمع کنه. یه موقع میبینه که مثلا اقتصاد کند شده شروع میکنه پول تو جامعه تزریق کردن که پول دست مردم باشه شروع کنن خرج کردن. ولی خب بانک مرکزی ما تصمیم گرفتش که 30% سود بده. اون 30% سوده باعث شدش که پول رو پول همینجوری از سایز ریال موجود زیاد شد و ناخودآگاه هر چیزی اندازش زیاد میشه بی ارزش میشه دیگه. میدونی چی میگم؟ یعنی نسبت اون مثلا سایز ریال به دلار وقتی خیلی زیاد میشه، ریاله به دلار بی ارزش میشه. این دیگه یه چیز واضح و مشخصیه. و این رشد دلار باعث تورم شد، چون
همه چی خیلی چیزا دلاری حساب شد، یعنی چیزایی که ما وارد میکنیم دلاری حساب شد. باز دوباره این آقای همتی که اومدش یه کنترل خوبی روی بازار دلار کردش، یه مقدار اومدش پایین، یادت تا نمیدونم دلار کانادا تا 10 خورده ای دلار آمریکا اومدش پایین اگه یاد باشه 20 تومن. ولی باز دوباره این قضیه کرونا که شروع شد، بگم یه ذره تون میگم که خسته کنندم نشه. ببین ما که دلار یا نمیتونیم بگیریم، یعنی نمیتونیم یه معامله، هیچ شرکت ایرانی نمیتونه یه معامله کنه دلار بگیره. آمریکا میاد یقه‌شون رو میگیره، اونی که به دلار داده به شرکت‌های ایرانی. در نتیجه اینا اکثرا اومدن دبی یه شرکت دومی، یه شرکت وسطی ثبت کردن، جنسایی که میفروشن و اون شرکت دبیه میاد پولاشو میگیره، تبدیل به درهم میکنه، میفرسته ایران. اون یه سری صرافی هم تو ایران هست. حالا یه درصد کمیش هم از تو عراق میاد و یه سری هم رفتن عراق شرکت ثبت کردن، یه سری رفتن چین شرکت ثبت کردن. الان با توجه به کرونایی که پیش اومده نتونستن، یعنی صرافی‌ها تو دبی یه مدت زیادی بسته بودن، صرافی‌ها تو چین یه مدت زیادی بسته بودن، عراق با ایران مرزش بسته بود، یعنی تو واقعیت اون حجم دلاری که وارد جامعه شده کم شده، یعنی ساپلای دلار کم شده، در نتیجه طبیعیه که قیمتش بره بالا. ولی الان یه نکته دیگه هم که وجود داره اینه که انگاری بانک مرکزی و دولت هم برنامه‌ای برای پایین آوردنش ندارن، یعنی کلا کی برنامه داشتن که دفعه دومشون باشه. من فقط سوالم تو الان این قضیه بورس و تو ایران قضیه مثبتی می‌بینی برای کلیت کشور، قضیه منفی می‌بینی یا یه حباب می‌بینی که همه قراره یه دوره توش یکم بکن، یه سریام بترکن و خداحافظ که رفتیم؟ ببین کاز اون تصمیمای دولت و بانک مرکزیه که خیلی تورمزاه، افکت اون رشد بورسه، یعنی یه چیز اجتناب ناپذیره. وقتی تو اون تصمیمای تورمی رو میگیری برای ساختار اقتصادی، بورس هم اونجوری رشد میکنه. فکر می‌کنم 3 تا بورس پربازده دنیا الان ایران و زیمبابوه و ونزوئلا باشه، به خاطر اصلا جدی میگم دامشون گرم اصلا، ولی لیست قشنگی نیست، به خاطر ساختار تورمیه دیگه. ببین وقتی ساختار تورمیه، خب وقتی من چند روز پیش شنیدم که خونه توی آپارتمان نوساز توی یاخچی آباد متری 18 میلیون تومان، با هم دیگه دیدیم که آیفون شده دونه 59 میلیون تومان، یه شب اجارش 2 میلیون تومان. آره با مخالفات، آره با ایرپاد پرو، اپل واچ، آره بیزینس میتینگ. آره خب وقتی اینجوری میشه اون ارزش اون پالایشگاه نفتم میره بالا، ارزش اون کارخونه سیمانم میره بالا، ارزش اون کارخونه فولادم میره بالا. ارزشش وقتی میگه ارزش یعنی چی؟ ولیو اینجا کرییت نشده. ولی ببین مثلا مثال برات میزنم، کفش ملی. خب کفش ملی اولا که بورس رو باید حواست باشه که تشکیل شده از شرکت‌های بزرگ، یعنی مثلا شرکتایی که درآمد دارن، دلار میگیرن، احتمالاً فروشای زیاد دارن، یعنی شرکتایی که الان سروایو کردن تو این شرایط بحران و تحریم و اینا، تونستن خودشون رو حفظ کنن و هنوز فروش دارن. نکته بعدیش اینه که مثلا مثال واسط میذارم، کفش ملی. خب کفش ملی فروش که نداره دیگه، کفش ملی تولید نمیکنه، کسی کفش ملی به اون صورت متاسفانه نمیخره، با اینکه خیلی شرکت معظمی هم هست به نظر من. آره من فکر کنم یکی از شرکتایی بود تو ایران که قدیمی و نام نیکی داره، فاندرش و اینا. آره ولی خب کفش ملی رو نگاه میکنی میبینی سر همه چهارراه، سر همه میدونای خوب شهر تهران و شهرستان ها همه مغازه داره. میدونی حالا مغازه شاید تعطیله، شاید چیزی توش فروش نمیره، ولی اون یه ملک تجاری داره سر همه خب وقتی که خونه و اینا میره بالا، اون ارزش اون مغازه سر میدون فلان و سر چهارراه فلان هم میره بالا دیگه، یعنی ارزش اون کمپانی حتی اگه بخوای لیکویدش کنی، حتی اگه بخوای همه داراییاشو بفروشی، میره بالا. آره ایران یه اتفاقی افتاده که یه سری کارا صرف نمیکنه، میدونی، یعنی یه سری چیزای دیگه صرف میکنه. خوب شده الان برای تولید کننده، میدونی چرا؟ چون دلار رفته بالا. خب حالا تو چه توی مواد اولیه‌اش کجا بیاره؟ مواد اولیه رفته بالا، ولی از یه طرف یه سری فیکس کاستاش مثل برق، مثل لیبر، اینا ثابت مونده دیگه، یعنی فروشش رفته بالا، این مارجین سود تولید کننده این وسط زیاد شده. واسه لیبر خوب نیستا، ولی واسه صاحب بیزنس خوب شده. الان مارجین سوداشون همه زیاد شده، چون یه سری از فیکس کاستاشون اصلا تکون نخورده که، یعنی الان حقوق کارگر ایرانی ماهی $87. داشتی دست ما بگیر ها، $87. نمیدونم، ولی یعنی داری با یه هزینه کمی یه کالای تولید میکنی که میتونی ببری خارج از ایران بفروشی. ببین یه سری کالاهایی مثلا پتروکمیکالا، پتروشیمیا، یا نمیدونم بنزین، یا نمیدونم سنگ آهن، فولاد، مس، اینا همش خریدار داره تو دنیا، چون همش داره استفاده میشه. حالا ایران تحریمه، یه ذره ارزان‌تر میفروشه، ولی اینا خریدار داره تو دنیا و
یه سری تولید کننده ها تو ایران الان دارن با کارگر ارزون قیمت و یوتیلیتی ارزون قیمت مثل برق و فلان و اینا، حالا قبول دارم متریال ماده اولیه هم گرون میشه به همون نسبتی که فروششون گرون تر میشه، ولی این سود باعث شده مارجین خیلی رشد کنه. نه ولی من میدونی منظورم از سوالم چیه؟ من منظورم اینه که یعنی تو فکر میکنی که این اتفاقی که الان داره میفته یه حالت مثلا جنبه راهکار داره یا نه یه رمدیه، یه چی میگن رمدیو؟ نمیدونم این خارجی‌ها. آره من که خیلی سال اینجا میگم. آره ولی ای خداوند ولی نه ببین قضیه اینه که این اجتناب ناپذیره، یعنی این نتیجه تصمیماییه که تو این چند سال گذشته گرفته شده، این رشته نتیجه تصمیماییه که تو این چند سال دولت گرفته و بانک مرکزی گرفته و اینا، و اینم ادامه پیدا میکنه. فکر میکنی بکنه؟ آره ادامه پیدا میکنه تا اینکه یه جای یه دولتی بیاد بگه که آقا نمیشه دیگه. خب تو فکر نمیکنی بهتره که مردم ضرر بکنند؟ نمیدونم. نه ببین حبابا میتونه بزرگ شه، حباب 5 ساله داریم، حباب 10 ساله داریم، یعنی اینجوری نیستش که چون حباب حتما بهتره، که حبابا میتونه بزرگ شه، میتونه رشد کنه، میتونه طولانی شه و نمونه هایی هم داریم که نترکیده مثل ونزوئلا، میبینی با اینکه یعنی نه هستن هنوز آره. ولی ارزش این وسط خلق نمیشه. من مشکلم اینه مثلا وقتی مثلا ایران خودرو سهامش میره بالا، مثلا اینجا اپل سهامش میره بالا بخاطر اینکه دو تا پروداکت معرفی کرده، دو تا محصول معرفی کرده، داره مثلا یه تکنولوژی جدیدی رو داره میاره، نمیدونم گوگل و اینا مثلا هر ماه دارن مثلا Q1 Q2 دارن ریپورت میدن، مثلا دارن فاینانشال ریپورتاشون به صورت خیلی پابلیک میدن، یه ارزشی داره اضافه میشه. میدونی مثلا زوم خب منطقاً میدونستی که میره بالاتر. آره ایران چه ارزشی؟ ایرانی‌ها یه سریاشون پروفیتشون رشد کرده به خاطر همون بحث مارجینی که با هم دیگه کردیم، چون این سری از آخه ایران اینجوریه که یه سری باید ببازن که یه سری باید ببرن، یا یه سری باید کلا اقتصاد همینجوریه که یه سری پولا، یعنی نه من فکر نمی‌کنم تو باید پول از جیب یکی دیگه بذاری جیب خودت. حالا تو وولف وال استریت همین میگفت. آخه استاک تریدرها دقیقاً اینطور فکر می‌کنن. آره همینه دیگه پول تو استاک تریدر می‌خوای پول از جیب من بذاری جیب خودت. نه همینه واقعیت اقتصاد همین، یعنی تو نمیتونی هیچ وقت عدالت رو برقرار کنی، یه سری باید از دست بدن که یه سری نمیشه. نه من فاز عدالت ندارم، ولی ارزش مثلا مگه ایران خودرو مثلا کار باحال‌تری کرده که بعد سهامش بره بالاتر؟ ارزش جدیدی ایجاد نمیشه ولی ارزشش حفظ میشه، یعنی ریاله داره هر روز بی ارزش میشه. مثلا پراید میشه 100 میلیون تومان، پراید همون پراید است دیگه، پراید همون دیروز است، پراید همون 3 ماه پیشه، ولی اون ریاله داره بی ارزش میشه. و اینکه مثلا تو فکر کن با مثلا دلار 22000 تومان کسی پالایشگاه دیگه نمیاد بزنه. میدونی چی میگم؟ یعنی پالایشگاه خیلی ارزشش میره بالا. تو الان به ازای هر بشکه‌ای که پالایشگاه بخواد توی روز تصفیه کنه باید 18000 دلار تقریبا هزینه کنی. مثلا فکر کن یه پالایشگاه تو روز 1 میلیون بشکه نفت بخواد پالایش کنه، 1 میلیون تا 18000 دلار چقدر میشه هزینه ساخت پالایشگاه با دلار 22000 تومان؟ چیکار کنیم؟ نمیشه واقعا. و اینا باید بیان ارزش خودشون رو تطبیق بدن با اون تورمی که تو نه ارزش جدیدی ایجاد نمیشه، تو فقط ارزش اون رو حفظ میکنی، ارزش کارخونه ثابت میمونه، ارزش جدیدی قطعا ایجاد نمیشه. و یه نکته دیگه هم که الان هستش، حتی تو این جایی هم که ما هستیم توی شمال آمریکا، الان اقتصاد گلخونه‌ایه، یعنی دولت‌ها دارن سعی میکنن با توجه به این بیماری که اومد و اقتصادو خیلی ضعیف کرد و اینا، همشون دارن سعی میکنن اقتصادو حفظ کنن، همشون دارن سعی میکنن که استاکو یه جوری نگه دارن، همشون دارن سعی میکنن پول تزریق کنن. ولی از سمت منی که توی تک استاک الان دارم خرید میکنم و اینا، این استاکای مال حوزه فناوری رو دارم خرید میکنم، آمازون 3000 دلاری گرونه دیگه داداش. ببین قبول دارم ولی باید تو مثلا دست و دلم نمیره بخرم. آخه ولی تو 10 سال 20 سال 30 سال 40 سال آینده رو نگاه میکنی، ببین روند دنیا اینه که Amazon is going to be the de facto player دیگه. آمازون آره. از آمازون من الان هیچ کدوم وسایل خونمو میدونی نرفتم مغازه پایین بخرم. آره. حتی از برم از پایین سوپر بخرم از آمازون راحت تره. آره. میدونی هم میخری فردا میاد، هم واقعا مثلا من تمام این مدتی که خرید کردم یه تجربه بعد نداشتم. میدونی قشنگ همیشه میاد، تر و تمیز همیشه میاد. شده اوردر دادم مثلا ساعت مثلا 1 شب دادم، صبح خواب پا شدم اومده بود دم در خونه. میدونی و خب و اینا دارن حتی من خودم این قضیه رو خیلی دوست ندارم، یه مونوپولی خیلی عجیبی هست توش. یا مثلا تسلا، تو میدونی آینده
آینده کره زمین ماشین‌های برقی و الکترونیک و وقتی تو توی یه همچین بوده مثلا 20 سال 30 ساله به قضیه نگاه می‌کنی، خب اونقدرم فکر نمی‌کنم دور از ذهن باشه که سهام اینا اینطوری از الان دارن روش در نظر میگیرن و خب یه حالت جمع پیش بینی هم داره خرید سهام دیگه. سهام آینده رو می‌خری. آره آینده رو داری می‌خری ولی بازم گرونه. نمیتونی، یعنی ببین یه نسبتی پرایس، این پولش کجاست؟ قیمت یه نسبتی باید با بازده داشته باشه. یعنی اینا الان قیمتشون به سوددهیشون نمیسازه. پرایس تو ارنینگ نسبت پی به ایشون به هم دیگه پی به یه جذابی برای سرمایه گذاری نیستش. و حالا منم آره کوتاه مدتی میخرم و اینا بفروشم، ولی نه به چش 5 ساله الان نگاه نمیکنم، چون به نظرم حتما یه اصلاحی این بازار میکنه. خیلی همه چی رفته با دیدی انگار موشک بستن به شاخص. من اصلا نه نگاش میکنم نه اون چارتایی که تو نگاه میکنی که من اصلا نمیفهمم. باز مال من با این ول سیمپل یه چارت خوشگل شیک یه یو آی قشنگی هم داره و اینا میخری خال میکنی. ببین یه ایده مثل ول سیمپل و رابین هود الان خیلی تو ایران جواب میده. خب ببینم مگه تو ایران میتونی کارگزار رو بپیچی؟ بالاخره میتونی، آره دیگه، و همه کار تو ایران میتونی. اون کانسپت ول سیمپل که نمونه رابین هود آمریکاست اینه که اومدن تو هم از طریق بانک یا کارگزار نمیخوای این کارو بکنی، هم فی بابت هر ترانزکشن نمیخوای بدی. آره البته حتما یه پاتکی توی قضیه. آره دیگه بعد یه جوری طراحی کنی دیگه. نمیدونم، فکر کنم که مثلا بعد بری یه مجوز کارگزاری شاید بگیری، بعد مثلا سرمایه‌گذار بیاری بتونی اون 1% رو مثلا یه همچین کارایی، ولی میگیره به نظرم الان خیلی توی جامعه. ولی دوباره ببین، ولی به نظر من این دوباره انترپرنورشیپ رو میاره پایین. مردم به جای اینکه پولاشون رو بخوان بزنن ریسک کنن توی کارهای دیگه همه دارن میارن تو استاک دیگه. آجی مامان من بیاره تو استاک دیگه وضع مملکت رو بدان دیگه. ببین استاک بعد اون پولی که میادش توی استاکو ببرن سمت تولید، یعنی کارخونه ها از فروش سهامشون بالاخره خود کارخونه هم یه سهامی از خودش داره دیگه، باید سعی کنه تامین نقدینگی کنه، اون نقدینگی رو ببره سمت تولید. ولی خب باز دوباره با این ساختار تورمی سخت میشه دیگه برای کارگر، برای قشر کارگر و کارمند و اینا خیلی سخت میشه. امیدوارم که واقعا، چون میدونم خیلی از کسایی که تو این قضیه دارن کار میکنن، یعنی اینجوریه که مثلا خیلی حواسشون هست که توی یه دوره‌ای هم بکشن بیرون از بازی، میدونی، یعنی بازی لانگ ترمی مثل که به نظر نمیرسه، بازی بلند مدتی نیست. ببین تا وقتی که دلار داره اینجوری میره بالا و تورم اینجوری داره میره بالا و اینا به نظر من هست. حالا قطعیتی که نداره هیچی، یعنی توی سرمایه گذاری نمیتونی بگی قطعا اینجوری میره بالا یا میاد پایین، ولی نشونه ها نشون میده تا وقتی که این ساختار تورمی وجود داره، تا وقتی که در دلار قیمتش بره بالا هستش این قضیه. تا وقتی که ما داریم الان باز دوباره فکر کنم بانک مرکزی سود رو 15% کرده 16%. تا وقتی این تصمیم گرفته میشه یعنی ساختار تورمیه، یعنی بورس هم میره بالا شاخصش. حالا قطعا مثل موشک نمیره بالا، این وسط یه تصحیحایی هم میکنه، کارکشن هم داره، ولی آره به نظرم میره بالا. تو حال میکنی میره بالا میاد پایینا چون تو دی ترید میکنی دیگه؟ نه بورس ایران ساعتش آخه اصلا به ساعت هم نمیخوره دیگه. میخرم سهام مثل کلا ایران ساعتش به کجا میخوره؟ چون شنبه و یه شنبه که تعطیله، بعد اونا جمعه تعطیلن، بعد 3 روز اینجا پشت هم میره. پنجشنبه هم تقلق آخه. تقلق بود الان که لق دیگه. میدونی من یعنی تو هفته 4 روزش از دست میدی، پنجشنبه جمعه شنبه شنبه از دست. اینا با کسی حرف ندارن بزنن دیگه، یعنی ایران با کسی صحبتی نداره فکر کنم. آره ولی متاسفانه اصلا رشد اقتصادی فقط توی اقتصاد آزاده که میتونه اتفاق بیفته. یعنی تو باید با دنیا در تماس باشی، جنس بردی بیرون، جنس بیاری تو، ایمپورت اکسپورت فلان، که بتونی رشد اقتصادی داشته باشی. وگرنه نه اصلا شدنی نیست متاسفانه. آره ولی ایران یه نکته خیلی جالبی هم که داره اینه که همیشه میشنوی که آقا خیلی سخت شده، خیلی بد شده، مردم نون ندارن دیگه بخورن. بعد باز صحبت که میکنی پشت تلفن با بچه‌ها اینجوری که خدا رو شکر بد نیست. البته چی بگن به قول معروف، میدونی. خب ما هم ببینید با اونایی که صحبت میکنیم قشر متوسط رو به بالا ان دیگه. یعنی من بعید میدونم آجی الان ما فکر میکنیم قشر متوسط رو به بالاییم. قشر متوسط رو به بالا ندیدی؟ نمیدونم. آخه قبلا یه معنی داشت، میدونی، قبلا یه معنی داشت. قشر متوسط که دیگه داره حذف میشه تو ایران، یعنی به خاطر همون فشاری که رو کارگر و کارمند و اینا دیگه میدل کلاس کاملا داره حذف میشه. چون آره. یه سری پول دارن یه سری پول ندارن، داری و نداری. تو فاز کپیتالیسم رو داری یا نداری؟
ببین کپیتالیسم حتما باعث پیشرفت بشریت شده توی بعدهای مختلف، یعنی هم تو کیفیت زندگی، هم تو کیفیت طرز فکرت خوشم اومد، هم تو کیفیت زندگی، هم تو کیفیت سلامتی، هم تو طول عمر. قطعا از وقتی که کپیتالیسم به وجود اومده زندگی بشر هم آسان‌تر شده، هم طولانی‌تر شده، رنگ موهام هم بهتر شده. آره جنس پوست اینا. ولی چرخه‌ایه دیگه، یعنی کپیتالیسم یه مدتی هستش، بعد میبینن که کپیتالیسم جواب نمیده میرن سمت کامیونیسم، بعد میبینن تو کامیونیسم میبینن اونم باز دوره ایراد داره ولی میان سمت کپیتالیسم. هر جفتشون ایرادای خودشونو دارن، مدل‌های پیاده سازیشون هم با هم دیگه فرق می‌کنه. ولی آره من فن کپیتالیسم هم، یعنی هر چی سایز اقتصادی بزرگتر بشه شیر مردم از اون اقتصاد بزرگتر میشه. حالا شاید اون 1% 1% پولدار یا خیلی خیلی سهمشون بزرگتر شه، ولی خب اون قشر کارگر و کارمند و میدل کلاس هم سهمشون از اون کیک اقتصاد بیشتر میشه دیگه، هر چی اقتصاد بزرگتر شه. و چیزی که کمک میکنه اقتصاد بزرگ شه کپیتالیسمه، و یعنی کامیونیسم دنبال این قضیه نیست. کامیونیسم که تا حالا تو تاریخ یه بارم تا حالا نتیجه مثبت نداده و کلا پیتر تیل یه کتابی داره Zero to One، از 0 به 1. کلا اینا رو ترجمه می‌کنی، یکم ترجمهش احمقانه میشه، ولی پیتر تیل جزو فاوندرای پیپل بود، یعنی هم رفیق ایلان ماسک و اون یکی فاوندرش، یکیشون یوتیوب رو زد، یکیشون پیتر تیل شد، یکیشون هم ایلان ماسک شد. بهشون میگن پیپل مافیا دیگه. آره. بعد و پیتر تیل توی این کتاب اصلا چپتر 1 اصلا واقعا بحث اینه که اصلا شیرفهمت میکنه که چرا کپیتالیسم خوبه. حالا ببین آخه نکتهش اینه که همه مثلا آخه کلمه کپیتالیسم مثلا وزنش یه ایولیش توش داره، میدونی؟ آره. نه ببین فکر کنم فرهنگ ما اینجوریه. ببین مثلا کپیتالیسم و فایننس و اینا هدفشون کاپیتالیسیون اصلا هدفشون به وجود آوردن ثروت، افزایش ثروت. بعد تو فرهنگ ما میایم نگاه می‌کنیم می‌بینی که ثروت زیاد بار مثبتی نداره، یعنی اون یارو ثروت معلوم نیست چیکار کرده پولدار شده و اینا، می‌دونی ثروت بار مثبتی نداره. درست کردن هر چیزی، ببین اونایی که ببین تو تلفنی که داری دستته، می‌دونی اینا به هر حال یه هزینه آرندی، یه هزینه زیاد ریسرچ اند دیولپمنت داره. کی باید اینا رو هزینه کنه؟ نکته کپیتالیسم اینه که کمونیست که اصلا کمونیست که داره یه زندگی خیلی بی‌کیفیت رو پروموت می‌کنه. می‌دونی قضیه کپیتالیسم اینه که باعث میشه که سرمایه‌گذاری توی همون آرندی و ریسرچ اند دیولپمنت و اینا زیاد بشه، در نتیجه تکنولوژی بیشتر رشد می‌کنه، زندگی آدم تو اون مسیر راحت‌تر میشه و اینا. ولی ببین کلنشو اگه بخوای بدونی، من خیلی طرفدار این زندگی مدرن نیستم، یعنی ولی آپشن داری دست دنی. خدا رو شکر که این دنیا اینطوریه که ببین اینو خیلی هم میگن، دیدی قدیما چقدر زندگی بهتر بود. این که باعثه داداش همه فهم میکنن همین سوگیری ذهن بشره، فهم میکنن در قدیما بهتره، در صورتی داداش هر چی میریم جلو راحت‌تر میشه دیگه. آره و به خاطر اینکه راحت‌تر میشه درگیریات کمتر، بیشتر فکر میکنی، میدونی؟ آره دقیقاً. ولی به نظر من ببین این انتخابو داری، یعنی من و تو الان میتونیم، من و تو که داریم جفتمون کاریه که ریموته الان، بعد از پندمیک خیلی نیاز نداره بریم آفیس یا جایی. تو که هیچ وقت خدا نمیرفتی جایی. بعد میتونیم الان پاشیم بریم توی فارم زندگی کنیم، میتونیم زندگی گیاهی و نباتیمون رو مثلا. آره ببین به نظرم حالا شاید اصلا حرفی که میزنم و اصلا واسه کلا جامعه بشری خوب نباشه گفتنش. خب نگو. نه دوستان خودم رو اکسپرس کنم. ببین این لایف استایل 9 to 5 و آفیس جاب و بری اداره رئیس داشته باشی، کارمند داشته باشی و اینا، به نظرم خیلی با طبیعت بشر سازگار نیستش. خب ولی کار کرده تا الان، قبول دارم، حرفتو کامل قبول دارم. آفرین قبول. آره کارم کرده، ولی من ولی من نمیخوام وارد اون بازی بشم، مثلا میخوام دور باشم. آخه خیلی وقت هم نیست اینطوریا. ببین از کی تا الان 9 to 5 قضیه از زمان انقلاب صنعتی دیگه. و کلا کانسپت مدرسه کانسپت مدرسه این نبود من تو باشیم بریم درس چینی اینطوری بخونیم. کانسپت مدرسه اصلا به وجود اومد که وقتی
کپیتالیسم اومد این مثلا شرکت این ماس پروداکشن فورد اومد اون صنعت زدن کارخونه زدن این کسایی که باید این ماشینری‌ها رو اپریت می‌کردن این ماشینا رو بعد درست می‌کردن خودشون و بچه‌هاشونو بعد یه جایی می‌ذاشتن که بیان یاد بگیرن با این ماشینا چجوری اپریت بکنن و کار اون موقع این بوده که یارو فقط مثلا این دسته رو بکشه پایین روشن 2 دقیقه بکشه بالا وسطش هم یه بریک بگیره یعنی 9 to 5 اصلا از اونجا میاد اینی که تو پشت همی باید این ماشینری رو باید اپریت می‌کردی و توی حالا میگم توی زمانی که توی این 100 سالی که این قضیه بوده که زمان خیلی زیادی هم نیست تا الان اینطوری کار کرده حالا الان باگاش داره در میاد حالا باید دوباره درستش بکنی خب الان خیلی الان ریموت داریم میشیم دیگه بیا الان که میتونی آرگیو بکنی که خیلی بهتر داره میشه دیگه باعث پیشرفت شده ولی به نظرم شادیه رو کشته دیگه یعنی آدم‌ها اونقدری خوشحال نیستن خب اینم به نظر من ببین به نظر من ما انسان‌ها معمولا یه قسمتی از زندگی خیلی سریعتر میره یعنی تو یهو افتادیم توی این مادیگرایی رو این امکانات آره و یادمون رفت بعد الان دوباره باگاش اومده داریم میبینیم بعد دوباره داریم میریم الان داریم میریم دوباره تو جنگل میشینیم و اینا و من فکر کنم هی بالانس میکنی یه مقداری اونور میره بالا یه مقداری اینور میاد بالا ولی کاملا قبول دارم ولی داریم به سمتش میریم و خودمون هم باید پروموتش بکنیم میدونی یعنی یکی از کارهایی که مثلا ما تو این ترایب خودمون داریم میکنیم این استارتاپی که الان داریم اینه که ما سافت‌ور درست میکنیم برای بیزنس ها کامیونیتی ها آره که بتونن برندها کامیونیتی خودشون رو درست بکنن و یوزراشون و ممبراشون داشته باشن یعنی یه پلتفرمی هستیم که بیزنس ها میتونن با مشتریاشون در تماس باشن خب و ما این توانو داریم که ایمپکت بکنیم اون نوع رابطه‌ای که اینا میتونن با مشتریاشون داشته باشن و با اون بیگ دیتا هم میتونین چیزش کنین بهترش کنین آره افیشنت ترش کنه آره خب ولی خب مثلا ما سیستم اینجوری که خب الان تمام این داستانا هم خورده به یه دوره‌ای که آیا مثلا دیتا رو میخوای جمع بکنی دست توئه دیتا دست کیه اصلا میدونی آخه دیتا ارزشمنده دیگه آره مثلا اپل کاری که میکنه اپل روی خود دیوایس AI شو ران میکنه میدونی ولی مثلا گوگل اینا میفرستن به سرور دیتا رو دارن ولی منظورم از این قضیه اینه که مثلا الان یکی از اهداف من توی ترایب جدا از بحث بیزنسیش کاملا اصلا اسمش ترایب قبیله میدونی و کلا هم دنیا داره الان به سمتی میره که الان این سوشال نتورک ها اومدن و یه اوور سچوریشنی رو از اطلاعات و اینا نشون دادن و خوب بود یعنی ببین باگای این قضیه سوشال نتورک هم الان داره هنوز من و تو نمیدونیم بیماریای سوشال نتورک چیه هنوز در نیامده هنوز من و تو نمیدونیم که من و تو چه مشکلای مغزی خواهیم داشت سر اینکه هوک بودیم تو اینستاگرام سر اینکه تو فیسبوک بودیم و من که خیلی حواسمو جدیدن جمع کردم یعنی وقتی از خواب پا میشم خیلی با هوشیاری موبایلمو چک نمیکنم میدونی حتی با اینکه پولم میشم سمتش که نگاش بکنم اینجوری که آقا داره مغز تو رو داره ریوایر میکنه داره تو اخواب پا میشی میخوای اون رو نگاه بکنی و برنامه‌مو من نیستم که دارم میذارم یعنی برنامه منو نوتیفیکیشن هم داره تعیین میکنه من با دوستم دارم صحبت میکنم یا نوتیفیکیشن میاد گوشی رو نگاه میکنه بعضی ما اینجوری هم که یعنی اون اصلا خودت تو داداش راه دور میرم تو اصلا 24 تو گوشیتی میدونی و من بعضی موقع اینطوری هم که یعنی یک نفر دیگه میتونه بکشه تو رو تو کلت اونوری کنی یعنی کنترل دست خودت دیگه نیست تو رو نمیگم خودت تو رو میگم کارم هم اینجوریه دیگه یعنی همش بعد میدونی اون بازاری که من توش ترید میکنم یا بازار 24/7 نیستش ولی 5 روز هفته بازه همش بازه شبا تعطیل نمیکنه و این باعث میشه که متاسفانه من همش در حال خبر خوندن و یعنی بورس اینجوریه که بازار مثلا طلا و نفت اینجوریه که یه شنبه عصر ما به وقت ایسترن تایم که میشه شرق آمریکا و کانادا که واشنگتن و نیویورک و شیکاگو و تورنتو و ایناست یه شنبه عصر ما بازار استرالیا باز میشه بعد میایم که سمت شب بازار ژاپن باز میشه بعد اون موقعی که ما میخوایم بخوابیم مثلا چین و اروپا و ببخشید چین و بعد میدل ایست و بعد اروپا و بعد دوباره صبح نیویورک میشه دوباره بازار نیویورک باز میشه یعنی بازار تعطیل نمیشه همش هستش همش باز این مارکته و منم همش باش در تماس ولی من این آرگومنت هم دارم که کامفورت زون خوبی هم داری دیگه یعنی به بهانه این که باید تو لوپ خبری باشی اصلا چون آدم تنبلی بودم این کارو انتخاب کردم یعنی میخوره به
روحیاتمو به طرز فکر. آره چون نشستی لاش داری تلگرام چک می‌کنی بعد خانومت میگه داداش کیاوشان چیکار داری می‌کنی تو هم داری یاوه نگاه می‌کنی. یه ذره بعدم هستش دیگه، من دارم داداش کارم می‌کنم دیگه، حالا شاید مدل کارم اینجوری همش گوشیم دستم، همه همینجوری جاجم می‌کنن در صورتی که خودم کارم می‌کنم دیگه، کار بدی نمی‌کنم. آره نه میدونم چی میگم، ولی خب بهونه‌ش هم خوبه. آره یه تیغ دو لبه است، هر دوش هست، هم من دارم کارم می‌کنم هم میتونم بگم بهونه خوبه. ولی مثلا پستایی که شیر می‌کنی خیلی نشون میده که داری به استاک نگاه می‌کنی. آره نه دیگه، آخه تو این قضیه اینه که همش داری صرف میکنی دیگه، یه موقع یاوه میبینی دیگه جلو چشت. آره ولی من منظورم من خواستم برگردم به حرف خودت که داری میگی خوب نیست. نه خوب ولی خودت داری همین کارو میکنی و من دارم میگم به نظر من الان زمانیه که ما باید خیلی با هوشیاری حواسمون باشه که نوتیفیکیشن گوشیت که داره میاد من نباید برده گوشیم باشم. در صورتی که ما الان هستیم، ما الان برده های گوشیامونیم. من برده ایمیل های صبحم، من برده نوتیفیکیشن های صبحم، من برده زنگ تلفنم و من دیدی که من همیشه گوشیم نوتیفیکیشن سایلنت، همه چی خاموش، چون من خیلی خوبم. آره بعد ولی منظورم که با هوشیاری خیلی کامل دارم سعی میکنم، چون به مغزت داره ریوایر میشه، میدونی، و من دارم اینا رو میبینم، میدونی، و بعضیا فکر میکنن مثلا ساید افکتش هم به بعضیا فکر میکنن اعتیاد مثلا اینه که تل بزنی، مثلا اعتیاد اینه که مثلا پورن نگاه بکنی، ولی اعتیاد داداش اینستاگرامه. اونو نمیبینی، فکر میکنی مثلا یارو الکلیه، تو از الکلی بدتری. تو رو نمیگم، تو نوعی رو میگم، نه خودمو داشتی میگم خودت رو. آره و به نظر من از الکلی بودن بدتره. آره 100% همینجوریه، قبول دارم کاملا حرفتو. و ولی بیام باز دوباره من به یه چیزی واسه شدم که مجبورم همش چکش کنم و بعد دیگه اونو چک میکنم، میرم بقیه چیزا دارم چک میکنم، ولی خب سعی میکنم اصلاح کنم رفتارم و چشمت. آره نه خوب کار میکنی. من چیزی که با تو خیلی حال میکنم اینه که رابطه من تو خیلی فیدبک بیسته، میدونی. یعنی من خیلی راحت به تو فیدبک میدم، تو هم خیلی راحت به من فیدبک میدی. و من این ریلیشنشیپ رو خیلی دوست دارم، میدونی. من معمولا با دوستایم الان رابطه‌ام داره بیشتر ادامه پیدا میکنه که این لوپ فیدبک رو داریم، چون at the end of the day داریم میخوایم به هم یه کمک کنیم بهتر بشیم دیگه. و چه کسی بهتر از این که دوستت بهت بگه داش اینجا ماستیه. آره ولی میدونی چه مدل گفتنم خیلی مهمه. آره من که خیلی بد میگم. آره تو لوریشو میگی. آره یه جوری میگی که بهتره که نه، ولی میدونی حرفو باید بزنی واسه اینکه بسازی دیگه، حرفو نباید بزنی که خراب کنی. بعد اون نقطه خیلی مهمه، تو هم با اینتنشن مثبت، با چیز مثبت، با حس مثبت میخوای اون انتقاد رو بکنی، ولی یهویی مثلا تون قضیه که عوض میشه، شاید اونی که داره میشنوه اون تأثیری که میخواد نذاره دیگه. اونم باز بحث پیچیده‌ایه. آخه تو خودت هم یه موقع میگی که نه، شاید یه موقع تندم بگی، یعنی حمله بکنی به یارو جواب بده، ولی به نظر من هیچ جواب نمیده. حالا این یه آرگومنتیه که ببین من رشد شخصیم اگر درش رشدی باشه، من مدیون مثلا یه چند تا تجربه هم که با تجربه‌های تافی که آره مثلا توی محیطایی کار کردم اون اوایل که واقعا سی او می اومد، مثلا خب من به عنوان مثلا دیزاینر شروع کردم و خب اولا تو یه اکسپتنس رو داری که داری با اون آدم کار میکنی، خب ولی مثلا من مثلا همیشه مثلا یه چایان ازش یه اسمی ببریم که اونم الان دالاس زندگی میکنه و اونم جمع کرد تورنتو رفت. دیدی لول بندی میشه دیگه. حالا ما کوبیدیم اومدیم تورنتو، لول بعدی امریکاست، ولی الان دیگه دوباره برگشت لول 1 شد، همین تورنتو موند. ولی مثلا خیلی سنگین، مثلا داداش این چیه، این چه وضعشه. و من که اعتماد به نفسم خورد نمیشد که وای مثلا من ولی این احساس تو خیلی‌ها هست که هنوز احساس میکنن هنوز این سیفتی رو ندارن از اینکه فیدبک بخوای بهشون بدی. ولی من احساس کنم من اینجوری پیشرفت کردی اونجوری من اینطوری یه مقداری پوسکلوفتر شدم و کمتر حرف و اذیتم میکنه. و به نظرم ببین آخه میدونی یه آرگومنت اینه که تو مثلا فرض کن رفتی مثلا تو الان
مثلا وسط فوتبالی، خب مثلا نیمه دوم دقیقه 90 یه دونه هم عقبی، میدونی 2 دقیقه هم وقت اضافه است. خب برای من بیشتر مثلا زمانی که تو کار هستی دیگه تو لیگی، میدونی تو وسط فوتبال اینجوری است که کیاوش من برات یه سانت میکشم لطف کن حواست باشه. خب خوب از این توپ استفاده کنی، آره خوب هد بزنه، میدونی، و تو هم وسط که سانت برات میکشن اینجوری نیستی که خیلی ممنون از سانت قشنگی که کشیدی، ولی قبول دارم، یعنی میفهمم، یعنی من خودم این تجربه ثابت شده دنیا اینطوری که من فکر میکنم نیست. نه ظرفیت‌های ذهنی فرق میکنه، یعنی یکی هستش که میتونه اونو تحمل کنه. میدونی یه سختی 2 تا حالت داره، یا آدما رو تبدیل به آدمای بدتری میکنه یا آدما رو تبدیل به آدمای بهتری میکنه. اون آدمایی که تو طول سختی آدمای بهتری میشن ظرفیت ذهنی بزرگتری دارن دیگه، ولی همه اینجوری نیستن، همه نمیتونی اونو انتظار داشته باشی. بعدم یه نکته دیگه هستش که رفاقت با دوستیه به نظرم فرق میکنه، یعنی رفاقت با محیط کار فرق میکنه. محیط کار خب اکسپکت میکنی، ولی تو دوستیه شاید اونقدری اکسپکت نمیکنی. نه آره میفهمم. نه اتفاقا من تو دوستی خیلی بیشتر اتفاقا حواسم هست تا کار، میدونی. ولی کار که فکر کنم، ولی راستشو بخوای با اینکه الان میگم شلت کردم موقعی مثلا کمتر آدم قاطی ام، ولی احساس میکنم اون آدمایی که جنبشو داشتن خیلی استقبالم کردن از این اتیتود، خیلی هم بهتر شدن. ولی خب به قول همین حرفی که خودت میزنی برای همه نیست. نه برای همه نیست. آره. برنامه چیه این هفته؟ برنامه هم اینه که بریم ساحل و بریم دستخر رو بریم تابستون رو داشت پندمیکه. آره یه جایی هستش که یه جایی هست برای شما برای پندمیک تعبیه شده. نه ولی واقعا تورنتو پر ساحل‌های کوچیک و خلوته، واقعا لازم نیستش حتما بری ساحل‌های شلوغ و میشه استفاده کردش تو این پندمیک. نه آره ولی واقعا برای خیلی این پندمیک ریلکسینگ بود، برای من اصلا نبود. برای من اتفاقا فشار کارم خیلی بیشتر بود. تایم هم دیگه همش تو خونه، دیگه همش هم داشتین کار میکردی. من یکی از بدبختی کسایی که مثلا رو بیزنس خودشون کار میکنن یا ذهنشون خیلی درگیره اینه که این بقیه مثلا میرن سر کار میان خونه دیگه زندگیشون برای خودشونه، میدونی. من اصلا اون استیتو ندارم. منم اون استیتو اصلا ندارم و واقعا هم خوب نیست. یعنی شاید توی سنی کار میکرد، ولی الان این که اصلا مغزمو نمیتونم خاموش کنم. نمیتونیم با این وضعیت مثلا 20-30 سال دیگه کار کنیم. یه تایم دیگه 20 چیه؟ من یه هفته دیگه هم نمیتونم. من یه امشب نتونم مثل آدم بخوام دیگه من داری میبینی دیگه من 3 شب واقعا خیلی بد دارم از خواب پا میشم. نه به این شدت تو نمیتونی یه تایم طولانی کار کنیم. ما دیگه بعد یه 10 سال دیگه مثلا نهایت کار کنیم و بعدش هم خداحافظ شما، چون نمیشه. برام آره من اصلا آخر هفته انگار یه باری رو دوشم برداشتن. تازه باز دوباره شنبه ایران بازه، باید بورس ایران هم چک کنم، ولی خیلی فشار کار زیاده و اصلا اون حالتو ندارم که بیام خونه. همش اولا تو خونه هم، بعدش هم فشار کار اصلا رو برداشته نمیشه. قیمت داره میره بالا میاد پایین، همش بعد. آره میدونم. نه ایول نه عشق کردم آجی، خیلی حال داد، خیلی حال داد. بازم بشین. انقدر تاپیک های دیگه است من می‌خواستم با تو صحبت بکنم. حتما. ولی یه بار در مورد مایندست با هم دیگه صحبت کنیم، چون ببین به نظرم با ارزش ترین دارایی یه آدم ذهنیتشه. یعنی تو بحث همین انترپرنورشیپ و اینا، کارآفرینی، تو ممکنه یه شرکت خیلی خفن بزنی، خیلی رشد کنه، اصلا به بالاترین مرحله برسه، ولی بازم براش مشکل ایجاد شه. یا مثلا استیو جابز که بهش گفتن آقا از اپل برو، اصلا دیگه این دیگه بالاترین سطح مثالشه. ولی اون شخصیتی که خودت میسازی در طول اون جرنی که داری با شرکتت، اون شخصیت هست که به تو کمک میکنه. آدم میتونه پولدار شه، 4 بارم بخوره زمین، ولی اگه یه مایندستی واسه خودت ساخته باشی که قوی باشه، که بهت کمک کنه که بری جلو، میتونی از هر سختی بگذری. فکر می‌کنم که مایندست واقعا ارزشمندترین داراییه یاد. آره تو طول این سفر کوتاه مدت. و من خیلی یاد گرفتم که این مایندست تو حتی میتونی گیم هم کنی. یعنی مثلا شده من واقعا مثلا اوایل که اومده بودم، حتی الان هر از گاهی اتفاق میفته، مثلا یه روز نشستم واقعا حالم بده، یعنی خستم، حالم بده، نمیدونم، تنها نشستم و همه غم دنیا تو دلمه. بعد
با یه سویچ یه ثانیه‌ای که مثلا دیدی مثلا میگم به چیزای خوب فکر کن گراتیتود چقدرم کار میکنه میتونی یعنی برای من بعضی موقع یه صدم ثانیه با سویچ کردن پرسپکتیوم یا از بدترین حالت دنیا به خوشبخت‌ترین حالت آدم دنیا میرسم و بعد برات جذاب میشه که تو مغزت دادش دستته تو مغزتو باید یاد بگیری کنترل کنی یعنی مغز رو باید یاد در مورد این بشیم یه بار صحبت کنیم یعنی دنیا اون چیزی نیستش که تو میبینی دنیا اون تصویریه که تو با ذهنت میسازی. من با غذا دارم این کارو میکنم دیگه با اینترمدیت فاستینگ میدونی اینجوریه که آقا کی گفته شکمت میگه من گشنمه من باید غذا بدم میدونی و الان تو اینترمدیت فاستینگ یکی از کارهایی که داره میکنه برای من اینطوریه که داره به من یاد میده که دیزایر من دیزایراتو اصلا میتونی کنترل کنی. مانکی دیزایرم من نباشم من میمون دیزایرام نباشم و بعدش بدنت هم راه میاد یعنی تو فقط اینترمدیت فاستینگ فقط روز اول شکمت بهت میگه من گشنمه روز دو دیگه بهت نمیگه و بعد وقتی میری علمیش هم نگاه میکنی واقعا میفهمی که بابا کاملا یه چیز شیمیایی که داره ترشح میشه داره به تو میگه این تایم بیولوژیک بدن منه که الان باید غذا بخوره و تو همه اینا رو میتونی کنترل بکنی میدونی خیلی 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 جالبه ولی آره حتما یه وقت بذاریم یه تایم راجع به مایندست با هم قشنگ بریم. دمت گرم باز بیا پیش ما. آره قربونت الان که من تو باز با هم میریم پیش. آره قربونت برم. چاکریم قربونت.